سلام، به سینماچی خوش اومدید. حالتون چطوره؟ خوبید؟ درباره فیلم انواع مهربانی میخوام صحبت بکنم. منتها اگر قبلا کانال سینماچی رو دیده باشید احتمالا میدونید که موقعی که من درباره یه فیلم صحبت میکنم عموما داستان اون فیلم رو اسپویل نمیکنم و بیشتر درباره جهان فیلم و مفاهیمی که توی ذهن فیلم ساز بوده حرف میزنم. واسه همین اگر فیلم انواع مهربانی رو هنوز ندیدید همین ویدیو میتونه کمک کنه که با اون مفهومی که میخواد این فیلم بیان بکنه آشنا بشید و بعد با اون دیدگاه بشینید فیلم رو ببینید. هم لذت بیشتری میبرید، هم کشف بیشتری میکنید و هم ممکنه که یک جاهایی با من مخالف باشید، اما یه جهانبینی کلی نسبت به فیلم پیدا میکنید. اگر هم فیلم رو دیدید براتون علامت سوال‌های وجود داره، باز تو این ویدیو شاید بتونیم درباره اون علامت سوال‌ها با هم صحبت کنیم. بریم سراغ فیلم انواع مهربانی ساخته یورگوس لانتیموس. خب، آقای لانتیموس که یک کارگردان یونانیه و ما توی این کانال قبلا همه فیلماشو از اول تا الان بررسی کردیم، راجع به مفاهیمش صحبت کردیم و فلسفه‌اشو گفتیم که اگه ندیدید یا دوست دارید پلیلیست سفر کارگردان یورگوس لانتیموس رو ببینید، همه فیلماشون تو هست. توی یکی از مصاحبه‌های اخیرش درباره همین فیلم Kinds of Kindness میگه که من وقتی نمایشنامه کالیگولا نوشته آلبر کامو رو خوندم به ذهنم رسید یه همچین فیلمی بسازم. منتها اون چیزی که توی ذهن آقای لانتیموس بود فقط اپیزود اولی بود که ما توی این فیلم میبینیم. خب اگه فیلمو ندیدید که احتمالاً هم بدونید این فیلم یه آنتولوژیه و از 3 اپیزود مختلف تشکیل شده. آقای لانتیموس میگه که من نمایشنامه کالیگولا رو خوندم و به ذهنم ایده ساختن یک فیلم رسید که اون فیلمی که در ابتدا ایدهش به ذهنش رسیده اپیزود اوله و قرار بوده اپیزود اولی اپیزود بلندی باشه و کل فیلم همون باشه، اما باز تو پروسه نوشتن به ایده آنتولوژی و 2 قسمت بعدی و 2 اپیزود بعدی رسیده. برای اینکه بخوایم وارد همین جهان فیلم بشیم به نظر من بهترین دریچه همین نمایشنامه کالیگولاست، نمایشنامه‌ای که لانتیموس رو به یک سوالی میرسونه، به یک فکری میرسونه که باعث میشه این فیلم رو بسازه. اگه حوصله دارین میخوام چند دقیقه درباره نمایشنامه کالیگولا صحبت بکنم. اگر حوصله هم ندارید بزنید جلو تا جایی که درباره خود فیلم بیشتر صحبت کنیم، اما همه چیز تو همین نمایشنامه پنهان شده. They spoke of it first in whispers. Then it took the media by storm. I have existed from the morning of the کالیگولا پادشاه خیلی جوون زیر 20 سال روم باستان بوده، یه آدمی که توی عنفوان جوانی همه چیز داشت و عاشق خواهرش بوده. در یه اتفاقی در همون سنین جوانی خواهرش میمیره و کالیگولا بعد از مرگ خواهرش به سرحد دیوانگی میرسه. پر از سوالهای فلسفی میشه. یک مردی، یک خاندانی با یک همچین قدرتی میبینه که اسیر زندگیه، میبینه که با همه این قدرت باز اسیر زندگیه، چیزی به اسم مرگ وجود داره و نمیتونه در مقابلش بایسته، هیچ قدرتی. نوع دیوانگی کالیگولا بعد از اینکه تحول پیدا میکنه بعد از مرگ خواهرش خیلی مهمه. کالیگولا عوض میشه، دیوونه میشه، کارهای عجیبی میکنه، خونریزی زیادی میکنه. اما یادمون نره یک نکته مهم اینه که کالیگولا تبدیل به یک هیولای شیطانی نمیشه. یه وقت هست ما با یک دیکتاتور یا یک پادشاه دیوانه طرفیم که اخلاقیات شیطانی پیدا کرده، تبدیل به یک هیولا شده و بی منطق داره خونریزی میکنه. اما مهم اینه که تو نمایشنامه کالیگولا اهریمن نیست، شیطانی نیست و برای هر کاری که میکنه داره فلسفه بیان میکنه و حتی خیلی جاها موقعی که شما نمایشنامه رو میخونین شاید بهش حق بدین.
در واقع نوع دیوانگی کالیگولا به این شکله که به این نتیجه میرسه که این زندگی یک زندگی پوچ و فناپذیره و همچنان با تمام قدرتی که داره اسیر دست زندگیه و اسیر دست شرایط موجوده. پس تصمیم میگیره تبدیل بشه به آدمی که یک آزادی مطلق داره، نه آزادی نسبی. و یک جورهایی توی نمایشنامه این کاراکتر نمادی از آزادی مطلقه. منتها اتفاقی که در ادامه داستان میفته درباره همین آزادی مطلق و اینکه آیا آزادی مطلق خوبه یا نه قرار صحبت بکنه. بیایید به این فکر بکنیم که آیا ما چیزی توی زندگی به اسم آزادی مطلق داریم؟ فکر کنید به یک بچه میگیم که تو هر غذایی که دوست داری میتونی بخوری به غیر از غذای دوستت، یا تو هر کاری که میخوای میتونی بکنی به غیر از این که به کسی آسیبی برسونی. خب وقتی که ما به غیر از یا اما یا ولی میاریم به هر حال یک شرطی گذاشتیم و به هر حال یک جای جلوی آزادی مطلق رو گرفتیم. خب اخلاقیات رو هم همین رو به ما میگه که ما به هر حال آزادیم توی زندگی که انتخاب بکنیم چطور زندگی بکنیم، اما باید مواظب باشیم به کسی ضرر نرسونیم، مواظب باشیم دل کسی رو نشکنیم، مواظب باشیم از کسی دزدی نکنیم. هزار تا از این اماها و ولیها وجود داره که جلوی راه آزادی مطلق رو گرفته. کالیگولا در واقع اون کاراکتریه توی درام و نمایشنامه ها که رفته تا ته آزادی و این رفتن تا ته آزادی باعث شده که خونهای زیادی بریزه، خودش رو و حکومتش رو به نابودی بکشونه، فقط به این واسطه که میخواد ببینه که یک انسان در عالی ترین شرایط آزادی تهش به کجا میرسه. و به نظر میرسه اون ایده اصلی که به ذهن لانتیموس رسیده از همین سوال میاد که مفهوم انسان در جوامع امروزی و نسبتش با آزادی و انتخاب چیه؟ گفتیم کالیگولا درباره این بود که ما چطور هرگز نمیتونیم چیزی به اسم آزادی و انتخاب بی قید و شرط رو توی زندگی تجربه کنیم و باید بپذیریم همواره ما اسیر موضوع زندگی هستیم. جدای از این که چقدر به این اعتقاد داشته باشیم یا نه، بریم سراغ فیلم و ببینیم چطور لانتیموس این ایده رو تبدیل به 3 داستان کرده. داستان اول شخصیتی داریم که تمام زندگیش اسیر انتخاب‌های یک فرد مافوقه و خودش هرگز نمیتونه انتخابی داشته باشه تا اینکه شورش میکنه و از دستورات اطاعت نمیکنه. این آغاز آزادی است، اما خیلی طول نمیکشه که شخصیت میفهمه نه اون بلد آزادانه زندگی کنه و نه اصلا آزادی در کار هست و همواره زندگیش درگیر انتخاب‌های نیروی مافوقه. اون شبیه اون چیزی که قبلا براش انتخاب شده رفتار میکنه و نهایتا نتایجی هم میگیره که انگار براش انتخاب شده و برای رهایی از آزادی مجبور میشه دوباره به آغوش مافوق برگرده. اما چیزی که لانتیموس به داستان اضافه کرده اینجاست که این رابطه کنترل شده بین مافوق و شخصیت اصلی به نوعی برگرفته از محبت و مهربانیه. در داستان کالیگولا هم گفتیم که نیروی شر این فرد رو کنترل نمی‌کنه، بلکه نوعی فلسفه و اخلاق باعث به وجود اومدن چنین رفتاری در اون میشه. در این فیلم در هر 3 داستان این مهربانی و عشق که نقش کنترلگر و اسیر کننده رو داره. میبینیم که رئیس هدیه‌هایی میفرسته مثل راکت تنیسور معروفی که در آمریکا معروف به شورشگری و معترض بودن و برای همین راکتش هم شکسته. یا کتاب آنا کارنینا که داستان شورش یک زن جوان بر علیه جامعه است. در حقیقت به نوعی فکر میکنه داره با مهربونی این شخصیت رو کنترل میکنه. در قسمت دوم این کنترلگری تبدیل به عشق میشه. زن و شوهری که یکدیگر رو دوست دارن، زن یک جایی بر علیه این کنترلگری مرد شورش میکنه و میره و وقتی خودش رو باور میکنه و برمیگرده، مرد دیگه اونو نمیشناسه. پاهاش بزرگ شده که نشونی از رفتنه، اما باز محبت و مهربانی بین این 2 باعث میشه زن تیکه تیکه خودش رو نابود کنه تا جایی که باب طبع مرد بشه و مرد اون زنی که میخواسته رو پیدا کنه.
و در قسمت سوم با زنی طرفیم که به واسطه رابطه جنسی فرقه های اجتماعی و همسرش به اون خیانت میکنن، در حالی که تمام زندگیش به دنبال رویایی که دیده. 2 خواهر 2 قلو که در رویا اون رو از غرق شدن نجات دادن و میتونن معجزه کنن و مرده رو زنده کنن. همینطور که اون به دنبال کشف رویای خودش هست، جامعه و خانوادش به واسطه رابطه جنسی به اون تعرض میکنن. جالبه در نظر لانتیموس 3 عنصر اصلی که به نام مهربانی به دنبال کنترل انسان هستند، قدرت، عشق و رابطه جنسی است. و شخصیت عجیب فیلم RMF که در اپیزود اول میمیره و در اپیزود 3 زنده میشه، نمادی از آزادی شخصی است. وقتی به فکر راضی کردن دیگری نیستید و تلاشی برای پذیرفته شدن در هیچ جمعی ندارید. ما میبینیم انسان به واسطه وابستگی مهربانی برای پذیرفته شدن توسط دیگران چطور RMF زندگیش رو قربانی میکنه. چه جامعه، چه خانواده، چه دوستان شرایطی دارن برای اینکه توی اونها ما پذیرفته بشیم. و در اپیزود 3 میبینیم شخصیتی که گم شده و برخلاف سوء استفاده جنسی از زن بودنش، رفتار مردانه و لباس مردانه و اتومبیل مردانه داره، با دنبال کردن رویاهاش میتونه RMF خودش رو زنده کنه و در صحنه پایانی از شادی برقصه. در اپیزود اول ما با آدمی طرفیم که شبیه به یک برده در مقابل یک مافوق قرار داره و یک جایی به این نتیجه میرسه که شورش بکنه، طغیان بکنه بر علیه شرایط موجود مدرنی که وجود داره، بر علیه اینکه هر کاری که مافوقش میگه انجام بده. در اپیزود 2 باز ما با زنی طرفیم که بر علیه شرایط موجود طغیان کرده. خب ازدواج یک عهد طولانی مدت و مادام العمره و انسانها واقعیتش اینه که در طول زمان مدام عوض میشن، خصوصا در زندگی مدرن و انسان مدرن با وجود حجم بالای اطلاعات، تماشای بالای زندگی آدمها، باز شدن افکار، ما مدام در طول زمان داریم عوض میشیم، جور دیگه‌ای فکر میکنیم، دوست داریم جور دیگه‌ای زندگی بکنیم. و وقتی شما توی یک عهد طولانی مدتی مثل ازدواج قرار میگیرید که سالیان سال قراره با یک نفر دیگه باشید، خب طبیعیه، مخصوصا باز میگم در زندگی مدرن، که شما بعد از چند سال یک آدم دیگه بشید و باید این پذیرفته بشه در این عهد طولانی مدت ازدواج که آدم‌ها عوض میشن، تفکراتشون عوض میشه و شاید بعد از چند سال اصلا تبدیل بشن به یک آدم دیگه و این پذیرش باید توی زندگی مدرن وجود داشته باشه. در اپیزود 2 ما با یک همچین مفهومی طرفیم و در اپیزود 3 باز این طغیان شخصی تر میشه، فردی تر میشه. یک آدمی بر علیه فردیت خودش داره طغیان میکنه و میخواد تغییر بکنه. یک آدمی انگار بر علیه فردی ترین خصوصیات شخصیش، جنسیش میخواد طغیان بکنه. اگر بیایم 3 رو کنار هم ببینیم، در اپیزود اول یک طغیان بر علیه یک جامعه کاری یا یک جامعه داره اتفاق میفته. در اپیزود 2 یک طغیان بر علیه یک خانواده 2 نفره داره اتفاق میفته و در اپیزود 3 یک طغیان بر علیه یک سری خصوصیات فردی و شخصی و همینطور هی داره ریز میشه. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. امیدوارم روزگارتون خوب باشه. فعلا تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.